مشکل که چی بگم؟ دیدین انقدر آدم حرف تو دلشه دیگه نمیدونه چی بگه ساکت میشه. ما الان همینیم، بچه های موتور سوار همشون همینن. انقدر رشته رشته مظلومی واقع شده علل خصوص توی کشور، بچه ها دیگه میگن ما چی بگیم، مثلا کجا شروع کنیم. ما شاید مثلا توی آسیا مسابقه آسیایی ما نرفتیم که مثلا خودمون رو بسنجیم، ولی خب تو جهانی ما اصلا حرفی برای گفتن نداریم، چه آقایونش باشه چه بانوانش. آقایون باز آسیایی و اینا مثلا حرفی برای گفتن داره، ولی خب بانوان توی جهانی اصلا حرفی برای گفتن نداره و تقریبا رتبه ما 20-21 خیلی خوبش. و اینکه همش هم به خاطر نبود امکانات پیست خوش، نداشتن مربی خیلی کاربلد، حالا مربی خارجی و خیلی خیلی چیزایی دیگه. بزرگترین مشکل ما اینه که کمپانی های موتور رو توی کشورمون نداریم، مثلا مثل شرکت یاماها، هوندا، شرکت های قوی. به خاطر همینم یه مشکل دیگه هم هست که دیده نمیشیم، نه تنها رشته ما، رشته موتور کلاس بانوان، همون آقایونوش هم همینه، دیده نمیشن. و به خاطر اینکه دیده نمیشن جذب اسپانسر نمیکنیم. اسپانسر هم برای اینکه بیاد اسپانسری کنه باید یه جایی دیده بشه، یه جایی تبلیغش بره دیگه. به خاطر همین این رشته بدون اسپانسر میمونه و یه خورده امکاناتمون خیلی کمه. تا دلتون بخواد تو کتاب میتونم بنویسم در موردش. چند نفر بهم گفتن این چه رشته یه دختر و موتور، دختر باید نمیدونم اونجوری باشه، دختر باید باید، دختر بایدی وجود نداره، همچین بایدی نیست، دختر باید هر کاری در توانش را انجام بده. از بچگی شروع کردم، همه به یه چشم مثلا به چشم بچه منو میدیدن و میگفتن آفرین، همیشه تشویقم میکردن. الان هم زیاد بد صحبت نمی کنن، همش تشویق میکنن، همش روحیه میدن با آدم. من چیز بدی نشیدم ازشون، یعنی که مثلا چیز دختر و چه به موتور سوار و اینجور چیزا نه، خیلی کم. پیشنهاد میکنم که خانمایی که علاقه دارن حتما یه رشته ورزشی یا توی موتور سواری انتخاب کنن و بیان، چون واقعا به هیجانش میارزه و پشیمون میشید که نیومدید. خیلی هیجان داره، خیلی آدرنالین بالایی میخواد، ولی خیلی جرأت هم میخواد، یعنی خیلی باید جرأت داشته باشی تا بیایی توی این رشته. و حالا بالاخره آسیبا و اون سکوا و اون. نه من حقیقتا خیابون میترسم. چی و چرا؟ خیابون یکی های آدم ها نامتعارف سوار میشه، هیچ قانون قاعده خاصی نداره، یا میبینی از اون بر اومد یا اون یکی از اون بر زد به اون، من یکم از خیابون خوشم نمیاد. ماشینا خیلی بد رانندگی میکنن، یا میبینی آقا اینا موتور هیچی که نداره، جهنم خودت موتور میترکه. موی خراب شه الان شما پات بشکنه گچش بگیری خوب میشه، الان این دومی موتور بشکن گچش بگیری خوب میشه؟ نه. اینا دلیلش اینه.